بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانک ما اقوى برہانک العظمت کلھا لک والقدرت کلھا لک العالم کلہ ضعیف والقوۃ کلھا لک انت الاحد الصمد الذی توحد فی وجوب وجودہ وتفرد فی فضلہ وجودہ جلت حکمتک وتجلت حجتک وتمت نعمتك وعمت رحمتك وتنزه ذاتك عن كل منقصة ونقصان وتعالى شأنك من جميع ما يشان أنت المتوحد المتفرد بجلال ذاته وكمال صفاته المنزه عن شوائب النقص وسماته نحمدك على ما تفضلت علينا بتنزيل كتاب لا ريب فيه ولا خطأ ولا نسيانا وكشفت به على نفوسنا الخاطئة المخطئة سبيل الحق والعرفان فأنت هديتنا بالفضل والجود والإحسان وما كنا لنهتدي لولا هداك يا رحمن ونسألك أن تصلي على رسولك النبي الأمي الذي نجيتنا به من سبل الضلالة والطغيان وأخرجتنا به من ظلمات العمى والحرمان الذي ظهر دينه الحق على كل دين من الأديان وتقدست ملته عن كل شرك وبدعة وعدوان وسبقت شريعته في كل معرفة وحكمة وبرهان هو العبد المخلص الذي استنعته لمحبتك وتوحيدك وجعلت أحب إليه من نفسه ذكر تقديسك وتمجيدك ارسلته رحمة للعالمين وحجة على المنكرين وسراجا منيرا للصالحين وداعيا إلى الله للطالبين وبشيرا ومبشرا للمؤمنين وإنسانا كاملا للناظرين جاء بكتاب يحيط على القوانين الحكمية ويهدي إلى جميع السعادات الدينية أكمل كثيرا من الناس في القوى النظرية والعملية فجعلهم متحلين بالأخلاق المرضية الإلهية والمتخلفين عن الأدناس البشرية السفلية فأصبحوا بتعليمه المترقين في العلوم الحقيقية اليقينية والمتلذذين بالمحبة الربانية الأحدية والمستعدين لحظيرة القدس والتجليات القدوسية اللهم فصل عليه وعلى جميع إخوانه من الرسل والنبيين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين الصديقين. هر دم از کاخ عالم آوازی است که یکش بانی و بناسازی است، نه کس او را شریک و انبازی است، نه به کارش دخیل و همرازی است. این جهان را عمارت اندازی است و از جهان برتر است و ممتازی است. وحده لا شریک حی و قدیر لم یزل لا یزال فرد و بصیر. کارساز جهان و پاک و قدیم، خالق و رازق و کریم و رحیم، رهنما و معلم ره دین، هادی و ملهم علوم یقین، متصف با همه صفات کمال، برتر از احتیاج آل و عیال. بر یکی حال هست در همه حال، ره نیابد بدو فنا و زوال. نیست از حکم او برون چیزی، ناز چیزیست او نچون چیزی. نتوان گفت لامس اشیاست، نیتوان گفتنین که دور از ماست. ذات او گرچه هست بالاتر، نتوان گفت زیر اوست دگر. هرچه آید به فهم و عقل و قیاس، ذات او برتر است زان وسواس. ذات بیچون و چند افتاده است، و از حدود و قیود آزاد است. نه وجود به ذات او انباز، نه کسی در صفات او انباز.
همین پیداست دست قدرت او، کثرت شان گواه وحدت او. گر شریکش بده ز خلق دگر، گشته این جمله خلق زیر و زبر. هرچه از وصف خاکی و پاک است، ذات به چون او از آن پاک است. بند بر پای هر وجود نهاد، خود ز هر قید و بند هست آزاد. آدمی بنده هست و نفسش بند، درد و صد حس و آز سر و کمند. همچنین بنده آفتاب و کمر، بند در سیرگاه خویش و مکر. مه را نیست طاقت این کار، که بتابد بر روز چون احرار. نیز خورشید را نه یارایی، که نهد بر سریر شب پایی. آب هم بنده هست زین که مدام، بند در سطحی است نه خودکام. آتش تیز نیز بنده او، در چنین سوزش فگنده او. گر برآری به پیش او فریاد، گرمیش کم نگردد ای استاد. پای اشجار در زمین بند است، سخت در پا سلاسل افگند است. این همه بستگان آن یک ذات، بر وجودش دلایل و آیات. ای خداوند خلق و عالمیان، خلق و عالم به قدرتت حیران. چه مهیب است شان و شوکت تو، چه عجیب است کار و صنعت تو. حمد را بعد و نسبت از آغاز، نه در آن کس شریک نه انباز. تو وحیدی و بی نظیر و قدیم، متنزه به هر کسی مستحیم. کس نظیر تو نیست در دو جهان، بر دو عالم توی خدای یگان. زور تو غالب است بر همین چیز، همین چیز به جنب تو ناچیز. ترست ایمن کند ز ترس و خطر، هر که عارف تر است ترسان تر. خلق جوید پناه و سایه کس، و پناه همین تو هستی و بس. هست یادت کلید هر کاره، خاطر به تو خاطر آزاره. هر که نالد و درگهت به نیاز، وقت گم کرده را بیابد باز. لطف تو ترک طالبان نکند، کس به کار رهت زیان نکند. هر که با ذات تو سری دارد، پشت بر روی دیگری دارد. زین که چون کار بر تو بگذارد، رو به اغیار از چه رو آرد. ذات پاکت بس است یاری که، دل یکی جان یکی نگاری که. هر که پوشیده با تو در سازد، رحمتت آشکار بنوازد. هر که گیرد درت و صدق و حضور، از در و بام او ببارد نور. هر که راحت گرفت کارش شد، صد امید بر روزگارش شد. هر که راه تو جست یافته است، تافت آن رو که سر نتافته است. وانکه از ذل قربت تو رمید، بر در هر که رفت ذلت دید. ای خداوند من گناهم بخش، سوی درگاه خویش راهم بخش. روشنی بخش در دل و جانم، پاک کن از گناه پنهانم. دل ستانی و دل ربایی کن، به نگاه گره گشایی کن. در دو عالم مرا عزیز تویی، وآنچه می خواهم از تو نیز تویی.